درود بر شما دوستان و همراهان عزیز مجموعه حساب تویوب. بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری مقدماتی. بچه‌ها در جلسه گذشته ما دفتر معین رو با هم بررسی کردیم. بهتون توضیح دادم دفتر معین چیه، نحوه تحریرش چیه. خیلی خلاصه و کوتاه بود، ولی خب در حد یه معرفی و یه ذهنیتی که براتون ایجاد بشه کلمه دفتر معین رو باهاش آشنایی داشته باشین، جلسه خوبی بود و ندیدید پیشنهاد میکنم که در حد اطلاعات عمومی هم که شده این جلسه رو ببینید و در مورد دفتر معین بتونید اطلاعات داشته باشید. اما این جلسه ما در قسمت دهم از فصل 4 در این بخش از فصلمون هستیم و قراره که در این جلسه موضوع تراز آزمایشی رو با هم بررسی کنیم. عنوان تراز آزمایشی رو تا حالا در هیچ کدوم از قسمت‌هایی که من تا الان براتون ضبط کردم نیاورده بودم و امروز قراره که با عنوان جدیدی آشنا بشیم. بریم سراغ تراز آزمایشی. یه تعریفی از تراز آزمایشی اگه بخوایم داشته باشیم، خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم، تراز آزمایشی یا گزارشه. یه گزارش با یه فرمت خاصی از حساب‌هایی که ما ثبت می‌کنیم. یه گزارشه. تراز آزمایشی یک گزارش است. اما یکم جامع‌تر بخوایم بهش بپردازیم، شکل خاصی از گزارش در حسابداریه که با کمک اون میتونیم عملکرد واحد مالی رو در سازمان ارزیابی کنیم و اگه اشتباهات و خطاهایی در واقع ثبت‌ها وجود داشته باشه، با کمک تراز آزمایشی میشه راحت‌تر اونا رو شناسایی کرد. تراز در عنوان این تراز آزمایشی به معنی مساوی بودن یا برابر بودنه. تراز بودن، مساوی بودن یا برابر بودن. خب اگر تراز آزمایشی گزارش باشه چه شکلیه؟ شکل گزارش تراز آزمایشی میشه گفت یه همچین شکلی داره. ما یه جدولی داریم، یه نامه حساب، مانده بدهکار و مانده بستانکار. به همین سادگی. البته به همین سادگی نیست، حالا بهتون توضیح میدم، ولی چون تراز آزمایشی مدل‌های مختلف داره. تراز 2 ستونه داریم، 4 ستونه داریم، 6 ستونه داریم، 8 ستونه داریم، ولی شکل اولیه و بیسیکش این شکلیه. ممکنه این شکلی هم ببینیمش، ممکنه این شکلی هم ببینیمش. این بستگی به اون نرم افزار ما داره. چون دیگه تراز آزمایشی ها عملا نرم افزارا میدن، هر نرم افزاری با توجه به طراحی خودش اومده خب یه شکل و شمایل جدولی درست کرده و اونو به عنوان تراز آزمایشی داره به ما ارائه میده. فرقی هم نداره چه شکلی باشه، همین که منظور رو برسونه و کاربردی باشه برای ما کافیه. ولی من خودم شخصا مثلا شکل جدولیشو ترجیح میدم. کلا جدول یه ذره تو ذهن آدم نظم بیشتری داره و راحت تر میشه مثلا اون اعداد و عنوانا رو به هم مرتبط کرد. شاید این یه ذره تو ذهن به هم ریخته تر بیاد، یه ذره اعداد مثلا سخت تر بشه شناسایی بشه کدوم عدد برای کدوم عنوانه. خب گفتم که تراز آزمایشی انواع مختلفی داره. انواع تراز آزمایشی. تراز آزمایشی در 4 مدل استفاده میشه. مدلاشو بهتون گفتم: تراز 2 ستونه، 4 ستونه، 6 ستونه و 8 ستونه. ببینید عکسایی که تا الان دیدیم مربوط به تراز 2 ستونه بود و اینطوریه که شکل 2 ستونه به این شکله که میگه ستون اول نام 2 ستون بعدی مانده پایان دوره بدهکار و بستانکار حساب کل داخلش نمایش داده میشه. ببینید اگه این شکل تراز باشه، ستون اول، حالا این مثلا ستون اول مانده کد حساب زده، بعد ستون دوم عنوان حساب، 2 تا ستون بعدی که اصل داستانه میگه مانده پایان دوره حساب کل. یعنی چی؟ ببینید الان اولین ردیف رو ببینید نوشته موجودی نقد و بانک. موجودی نقد و بانک یه حساب کله. اون بالا تاریخ هم ببینید، از تاریخ تا تاریخ اومده از 1/1 گرفته تا 30/12 گزارش ترازشو. یعنی چی؟ یعنی پایان دوره
ما میشه تاریخ 30/12 و بعد مانده آخر 30/12 رو به ما نشون بده این گزارش. خیلی صریح و ساده. پایان دوره منظور پایان دوره نیست، بستگی به تاریخی که ما داریم گزارش گیری میکنیم. یه موقع است داریم ماهانه میگیریم، یه موقع است داریم سالانه میگیریم، 6 ماهه میگیریم، بستگی به فیلتریه که ما روی نرم افزارمون انجام میدیم. و خب این الان داره به ما نشون میده دیگه، مانده رو نشون میده، مانده پایان دوره حساب کلی که ثبت شده. الان مثلا اینجا موجودی نقد و بانک ما بستانکاره، این یه چیز اشتباهیه. توی مثلا مراحل حسابرسی که مؤسسات حسابرسی میشن، یکی از فیلترهایی که میگذرونن اینه که مثلا موجودی نقد و بانک رو سریع چک میکنن ببینن که ماندهش بدهکار یا بستانکار. خیلی چیزا مشخص میشه، حتی نباید ولش کنید، بذارید واردش نشن چون فعلا برای شما زوده بدونید اینا رو. ولی در کل این الان یه شمایل تراز 2 ستونه است. تراز 4 ستونه چجوریه؟ تراز 4 ستونه باز نام حسابو داره، مانده پایان دوره هم داره، بدهکار بستانکار شد. 2 تا ستون اضافه هم داره. ببینید 2 تا وسطی ها نوشته گردش بدهکار بستانکار. این شکلیه بچه‌ها. ببینید مانده ها که تو همون 2 ستونه بود، وسط 2 تا ستون وسطی که اضافه شده داره گردش رو نشون میده. منظور از گردش چیه؟ یعنی مجموع گردش این حساب بدهکار چقدر بوده، بستانکار چقدر بوده که تفاضل شده اون ماندهه. و به این شکل داره کاملتر یه چیزی رو گزارش میده. این گزارش هم باز در جای خودش کاربردی هست و خیلی جا به درد ما میخوره. تراز 6 ستونه، ببینید رو هر کدوم از اینا که میره بالا 2 ستون 2 ستون 2 تا ستون اضافه میشه به قبلی‌ها، یعنی قبلی‌ها سر جای خودشون هست، 2 تا اضافه میشه. مثلا اینجا ببینید الان گردش بدهکار بستانکار اول دوره مشخص شد، مثلا این شکلیه. ببینید میگه که خب ما کد حساب داریم، عنوان داریم، مانده پایان دوره داریم، گزارش گردش داریم، گردش اون 2 تا ستونه بعد از عنوان میشن چیزایی که اضافه شدن. گردش تا ماه قبل یعنی اول دوره رو زده که داره، طی دوره نداره، پایان دوره هم به ما یه مانده داده. و اینم تراز ببینید این حالا همیشه این شکلی نیست، بعضی وقتا اون 2 تا ستون وسطی هایی که خالی هم پره. اینجا مثلا گردش نداشته که این شکلی افتاده. تراز 8 ستونه باز 2 تا ستون اضافه شده. 2 تا ستون اول که میشه نام حساب، بعد میشه مانده اول دوره، بعد میشه گردش بدهکار بستانکار شروع دوره مالی تا تاریخ گزارش، بعد گردش بدهکار بستانکار دوره گزارشگیری و مانده پایان دوره رو هم تو 2 تا ستون بعدی اومده گفته. خب بچه‌ها ببینید، حالا من خیلی پیشنهاد نمی‌کنم اینا رو فعلا حفظ بکنید. حداقل 6 ستونه و 8 ستونه رو در حد گذرا بهش نگاه کنین. الان به دردتون نمیخوره، یعنی فعلا شما در سطحی نیستین که بخواین تحلیل کنید ببینید اینا چی هن. منم الان بخوام هی توضیح بدم بدهکار بستانکار اول دوره چیه، طی دوره چیه، پایان دوره چیه، بدتر قاطی میکنید و میگید چی داره میگه این، الان چرا قبلا اینا رو به ما نگفته. برای همین صرفا در حد اینکه آشنایی داشته باشید بدونید مدل‌های مختلف داره کافیه. علاقه داشتید سرچ بکنید توی اینترنت، باز ویدیو یا مثلا چیزایی بیشتر ممکنه پیدا کنین، ولی اینا فعلا به دردتون نمیخوره. یعنی صرفا دارم میگم که همینطوری یه سری چیزای تئوری عبور بشه و شما بدونین که چی به چیه. شکلش هم این شکلیه، یه اول دوره داره، یه گردش تا ماه قبل داره، گردش ماه جاری داره و مانده داره که اومده همه اینا رو جدا کرده. خیلی سخت نیست ولی باز من ترجیح همینه که فعلا زیاد بهتون توضیح ندم، ذهنتون شلوغ نشه. بریم سراغ تمرین. بچه‌ها خب هر چیزی با تمرین خیلی سریع‌تر و واضح‌تر میشه. اصلا این تراز آزمایشی که این شکلیه یا این شکلیه، این شکلیه یا این شکلیه، این چه جوری ساخته میشه؟ من گفتم از نرم افزار میگیرن، ولی قدیم چی کار میکردن؟ قدیم که نرم افزار نبود آیا بیخیال میشدن؟ این گزارش وجود نداشت؟ نه بچه ها وجود داشت، ولی چجوری میگرفتن؟ الان بهتون میگم. تمرین امروزمون میگه پیرو تمرینات دفتر روزنامه و دفتر کلی که در جلسه گذشته داشتیم،
برای دفاتر تحریر شده تراز 2 ستونه و 4 ستونه بنویسید. خب بریم سراغ تراز نوشتن. تراز 2 ستونه و 4 ستونه هر کدومو جدا جدا می نویسم. اول بریم سراغ تراز 2 ستونه. ببینید بچه‌ها تراز آزمایشی رو از رو دفتر کل می نویسن. ما دفتر کلمون رو باید باز کنیم. یه همچین گزارشی هم اگه بخوایم دستی بسازیم باید درست کنیم. بعد بیایم حالا چیکار کنیم؟ از روی دفتر کل ترازمون رو بنویسیم. خیلی ساده است، خیلی ساده است. ببینید هر صفحه از دفتر کل یه عنوان داره دیگه. عنوان اولین صفحه دفتر کل رو میایم انتقال میدیم به اولین ردیف. موجودی نقد و بانک میره توی ردیف اول. بعدی میشه دارایی ثابت، بعد میشه حساب دریافتنی، بعد میشه حساب پرداختنی، سرمایه، فروش و هزینه. ستون اولمون رو از رو عنوان صفحه های دفتر کل کامل میکنیم. بعدی هم خیلی ساده است. ببینید موجودی نقد و بانک اگه بخوایم مانده بدهکار یا بستانکارش رو بنویسیم، میریم آخرین ستون موجودی نقد و بانک تو ستون مانده عدد 7,050,000 ریال رو انتقال میدیم به مانده آخرش. چون ماندهش تشخیصش بد بوده تو ستون بد می نویسیم. اگه بس بود تو بس می نوشیم. بعدی هم به همین شکل. ببینید مانده آخر بدش رو می نویسیم. بعدی هم می نویسیم. باز ماندهش بد شده. بعدی ببینیم بستانکار شده 5,350,000 تشخیصش بده، دو ستون بس می نویسیم. اینجا دوره مانده سرمایه خب یه دونه تک ردیفه است، همون 7 میلیون رو می‌نویسیم. مانده فروش و مانده هزینه هم تک ردیفه است می‌نویسیم. بچه‌ها خب این به چه دردی می‌خوره؟ در نهایت جمعش هم می‌نویسیم. این جمع خیلی مهمه. ما همه این کارا رو می‌کنیم که برسیم به این جمعه. خیلی از جاها زمانی که ما این جمع رو در میاریم می‌بینیم ستون بدهکار و بستانکارمون مساوی نیست. و این مساوی نبودنه باعث میشه که ما یه سری خطاها رو بتونیم پیدا کنیم و اون خطاها رو اصلاح کنیم، برسیم به جایی که ستون بدهکار و بستانکارمون مساوی بشه. بچه‌ها حتما باید بدهکار و بستانکار مانده بدهکار و بستانکارمون مساوی باشه. اسم گزارش تراز آزمایشیه. یعنی ما یه وزنی از حسابمون، یه ترازی از حسابمون میگیریم ببینیم که ترازش در میاد یا نه. اگه در نیامد حتما یه جایی کار رو اشتباه کردیم. حتما بدون برو برگرد یه جای کار در ثبت اسنادمون اشتباه بوده و بعد اون اشتباه اصلاح بشه. اینم از تراز آزمایشی 2 ستونه. صرفا فعلا معرفی و نحوه انجامش میگم. 4 ستونه باز ما میایم دفاترمون رو باز میکنیم، یه تراز 4 ستونه هم مینویسیم. بچه‌ها ببینید من دیگه اون چیزایی که قبلا نوشته بودیم، نام حساب، مانده بدهکار بستانکاری که توی 2 ستونه بود همینجا انتقال دادم. 2 تا ستون هم اضافه کردم، گردش بدهکار، گردش بستانکار، که دیگه دوباره کاری نیام اونا رو بنویسم. گردش بدهکار بستانکار رو از کجا به دست میاریم؟ ببینید مثلا اولین صفحه دفتر کل که موجودی نقد و بانک رو ببینید، یه همچین چیزیه نوشته بدهکار، بعد یه 7 میلیون بدهکار شده، یه 150 بستانکار شده، اونو میایم انتقال میدیم. یه 100 تومن هم ببخشید اینجا ما یه 7 میلیون یه 150 بدهکار شده مجموعش رو مینویسیم، اینجا یه 100 تومن بستانکار شده مجموعش رو مینویسیم. یعنی بدهکار بستانکار همزمان جفتش رو مینویسیم. باز دوباره تو حساب بعدی فقط بدهکار داریم مجموعش رو مینویسیم. اینجا مثلا یه بدهکار داریم 350، یه بستانکار داریم 150 جفتش رو مینویسیم. اینجا یه 600 بدهکار داریم، یه عدد 5950 مجموع بستانکاریمون رو داریم مینویسیم. باز اینجا یه 7 تومن فقط بستانکار داریم، اینجا یه 350 بستانکار داریم، اینجا هم یه 100 تومن بدهکار داریم. گردششونه دیگه، این مجموعه گردششونه. اگه تک گردشه باشن که عیناً خودشه. اگه مثلا 4-5 تا گردش داشته باشه جمع میکنیم بعدم مینویسیم. در نهایت باز یه جمعی در میاریم. قطعاً وقتی حسابا پرگردش باشن عدد گردش ما از عدد مانده ما بزرگتره. ولی مهم نیست بزرگ یا کوچیک بودنش، مهم اینه که بالانس باشه. یعنی بازم 2 تا ستون بدهکار و بستانکار حتما باید تراز باشن و اگه تراز نباشه یه جای کار میلنگه. به همین سادگی در این جلسه شما نحوه در واقع تراز آزمایشی 2 ستونه و 4 ستونه رو
آموزش دیدید؟ سوالات متداول. سوال اول میگه چرا تراز آزمایشی 6 ستونه و 8 ستونه را مثال حل نکردین؟ خب ببینید بچه‌ها، تراز 6 ستون و 8 ستون، یکی این که به اطلاعات بیشتری نیاز داره، دو این که فعلا واقعا نیازی نیست شما بدونید که چجوری اونا به دست میاد، هم یه ذره پیچیده تره، همین که ما الان دیتاشو نداریم. یعنی من نمیتونم الان براتون یه شرکت دیتاشو از اول یه شرکت بزنم با این تأسیس شد با اون فلان شد بعد بیایم تراز بگیریم. در دوره های پیشرفته من حتما این کار رو انجام میدم، یعنی تراز 2 ستونه 4 6 8 ستونه رو انجام میدم، ولی فعلا شما واقعا در سطحی نیستید که، ببخشید من منظورم اینه که در سطحی نیستید این نبود که یه وقت یعنی حرف توهین‌آمیزی نخواستم بزنم، ولی فعلا سطح آموزشیتون در سطحی نیستش که نیاز باشه اینا رو بدونید. در آینده حالا شاید در دوره مقدماتی یا در دوره‌های پیشرفته این کار رو انجام دادم، هرچند که فعلا یعنی هرچند که با ورود نرم افزارها ما دیگه اصلا عملا خودمون دستی هم این کار انجام نمیدیم، میریم تو نرم افزار دکمه تراز 2 ستونه 4 ستونه 6 ستونه رو که بزنیم خودش به ما همه اینا رو میده، ولی باز بهتره که نحوه طراحیش هم بدونیم. سوال بعدی، گفتید تراز آزمایشی در شناسایی اشتباهات رویداد مالی کمک میکنه، چگونه؟ این موضوع رو هم در جلسه بعدی بهتون آموزش میدم. در واقع جلسه بعدی موضوع ما نحوه بررسی اشتباهات در حسابداریه. ببینید ما در حسابداری به عنوان حسابدار وقتی داریم تجزیه و تحلیل میکنیم، ثبت میکنیم، گزارشگیری میکنیم، در مسیر انجام این اعمالی که داریم انجام میدیم خیلی جا ممکن اشتباه کنیم و این اشتباهات یه چیز بدیهیه. در جلسه بعدی میپردازیم به اشتباهات و اونا رو یکم بازتر میکنیم، بررسی میکنیم، ببینیم حالا که مواجه شدیم به اشتباهات باید چیکار کنیم. البته اول بعد اشتباهات رو بشناسیم، بعد در مورد با مواجه شدن با اشتباهات هم بهتون توضیح میدم. خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردیم. من بهنام رجبی هستم، مدرس دوره آموزش حسابداری. لطفاً ما رو اگه از ویدیو خوشتون اومد در کانال یوتیوب سابسکرایب کنید. در آخرم نظر یادتون نره، نظرات شما برای ما خیلی ارزشمنده و باعث دلگرمی ما. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ می سپارم. خدایا رو نگهدارتون.